طمع برای چی بسیاری ها برای مال ملک شده یکدیگر را میکشند؟ برای چی به کسب کردن مال با راه های غیر شرعی میروند و نفس های خود را به خطر میاندازند؟ این همه از روی طمع است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند دو گرگ گشنه که به گوسفندان هجوم میکند تا همه آن گوسفندان را از بین ببرد به مثل آن شخصی هست که هرس و طمع مال و ریزاندن شأن و شرف دیگران را داشته باشد، پس با این عملش دینش را هم از بین میبرد. حدیث کعب ابن مالک با روایت امام ترمذی و امام احمد. همچنان که دو گرگ گوسفندان را میخورد، پس طمع دین و اخلاق انسان را فساد میکند و طمع صاحبش را به بدبینی و دشمنی دعوت میکند. همچنان که الله سبحانه و تعالی به ما از داوود علیه السلام قصه میکند، الله تعالی فرمود به راستی بسیاری از شریکان هستند که بعضیشان بر بعضی ستم میکنند، مگر آنان که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند و آنها اندکند. سوره صاد آیه 24. یعنی طمع آن شخصی است که 99 گوسفند دارد، لیکن آنی که یک گوسفند دارد به آن طمع میکند و آن شخصی طمع کننده وقت خود را به فریب نیرنگ و غارت کردن و ظلم کردن صرف میکند تا آن مال را در یک وقت کوتاه به دست آورد، اگر چند با راه غیر شرعی باشد. گاهی می شود که طمع او به ریزاندن اشک چشم دیگران گردد. شخصی طمع کننده برای به دست آوردن مال حتی دست به آدم کشی می زند. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند از بخیلی دوری جوید، زیرا امت های پیش از شما را به هلاکت و نابودی رساند و آنان را وادار نمود که خون یکدیگر را بریزند، ناموس و آبروی یکدیگر را بشکنند. حدیث با روایت امام مسلم. بخیلی این طمع در حق دیگران است. طمع سبب محروم شدن از مال است. ابوبکر وراق گفت اگر به طمع گفته شود که پدرت کیست، گوید که شک در تقدیر. اگر به او گفته شود که مقصد تو چیست، گوید که محروم ساختن. طمع صاحبش را خوار و ذلیل گردانده محتاج مردم میگرداند. امام اسمعی گفت میگفتند که بنده آزاد است مادامی که قناعت داشته باشد. شخص آزاد بنده دیگران گردد اگر طمع کند. در حدیث آمده است که جبریل علیه السلام به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمد و گفت شرف شخص مؤمن در نماز شب است و عزت او به نیازی از مردم است. حدیث با روایت امام ابو داود. در حال حاضر نیست شخصی طمع کننده برای به دست آوردن مال حرکت دارد، ولی او سیر نمی گردد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هر شخصی که غم اندوه و قصدش دنیا باشد و همیشه در یاد شهوات است، الله سبحانه و تعالی آن احتیاجاتی که دارد در نزد چشمش فقیر نشان دهد، اگر چند ثروتمند باشد. زیاد به کار دنیا مشغول می گردد و از حرکت های زیاد خود چیزی به دست نمی آورد مگر اون چی الله سبحانه و تعالی تقدیر کرده باشد. حدیث با روایت امام ترمذی. وقتی که شخصی طمع کننده از مالش فایده دید ولی در آن برکتی را نمی بیند، زیرا در حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم به حکیم ابن هزام رضی الله عنه گفتند این مال دنیا شیرین و دلچسب است، هر کس آن را سخاوتمندانه به یگان طمع کردن دریافت کند برایش با برکات خواهد بود و هر کس با اصرار از روی حرص و طمع آن مال را به دست بیارد برایش برکت نخواهد داشت. چنین شخص مانند کسی خواهد بود که میخورد ولی سیر نمی شود و دست بالا یعنی دهنده از دست پایان یعنی گیرنده بهتر است. حدیث با روایت امام بخاری و مسلم. لیکن شخص مؤمن حقیقی با اون چیزی که الله سبحانه و تعالی به او عطا کرده است قناعت میکند و طمع نمیکند مگر با اون چیزی که در آن مغفرت و رازگی الله سبحانه و تعالی باشد.